دوستان من صدای منو دارین؟ دختر خانمای گل، آقا پسرای عزیز، صدای منو دارین عزیزان؟ زهرا، الهه، رستمی، گلنوش، اشکان، دوستان من صدای منو دارین؟ روحام، بله بله، خیلی خوش اومدین. الهی جهان پادشاهی تو راست، الهی جهان پادشاهی تو راست، زما خدمت آید خدایی تو راست. پناه بلندی و پستی تویی، پناه بلندی و پستی تویی، همه نیستند آنچه هستی تویی. با نام یاد خدای بخشنده مهربون کارمون آغاز میکنیم. عزیزای من سلام، میگی صدا خوب هست یا نیست؟ بگو ببینم صدای منو خوب میشنوی یا نمیشنوی؟ صدای منو خوب میشنوی یا نمیشنوی؟ بله بله، اگر که صدا برای بعضیا بده به خاطر گیرنده خودتون، اینترنت خودتون و مشکلات خودتون هست، وگرنه ما داریم با بهترین کیفیت تا جایی که امکان داره برای ما میسر و ممکنه تصاویر و صدا رو تقدیم شما میکنیم. با این حال خیلی خوش اومدی به کلاس درست عزیز من، امیدوارم که یک ساعت مفیدی رو کنار هم سپری کنیم. خب خوش اومدی به سال 11 هم. دیگه داری میرسی به پایان دوره مدرسه، چشم هم بزنی سال بعد این موقع 3 روز از اول مهر سال 12 هم گذشته، چشم هم بزنی همینگونه که سال 10 برات گذشت، سال 11 هم میگذره و آماده این میشه که کم کم وارد دانشگاه بشی. حواستو جمع کن، تا الان هرچی گذشته گذشته، از الان جدی بگیر که میانه راهت برای رسیدن به دانشگاه هستی. امیدوارم که فرصتی که داری در طول دوره جوانیت، نوجوانیت رو قدر بدونی که زمان به قول کلام حضرت علی مثل ابر و باد که میزنه میگذره، الفرصت و تمام رو من از صحاب میزنه، روزگار همینجوری که باد رو میبره، باد ابر رو میبره، روزگار هم میاد تو رو میبره. به خودت میای میبینی مثل ابر که اول اون بر آسمون بودی رفتی اون بر، بدون اینکه مناظر رو ببینی از لحظاتت استفاده بکنی. امیدوارم که اینگونه نباشه عزیز من و از روز و روزگار جوانیت کمال استفاده رو بکنی. خب دوستای من، میخوام که کارو شروع کنیم. یک درس از درس 11 درس اول رو به شما تقدیم کنیم، یه درس خیلی خوشگل از بوستان سعدیه. میخوایم بخونیم، صفا کنیم، کیف کنیم. بفرمایید که آماده هستید یا نه. همه به من بله بدید، همه برای من بله بنویسید ببینم. دریا، کسرا، فاطمه، الهه، اشکان، همه رو میخوام بخونم. کامنت بچه‌ها رو لطف کنید بیارید پایین من ببینم. کامنت بچه‌ها رو ببینم. بقیه کجان؟ همه بله، همه بله. من به کسی که بله به من نده درس نمیدم، نامردیه بابا. میخوام هم حرف بزنم، تو یه بله برام بنویس، یه بله برام حداقل بنویس. من که این هم دارم با حرف میزنم. محمد حسام، متشکرم. کسرا، متشکرم. رستمی، سمیه، گلنوش، الهه، علی، کجایید؟ همتون باید به من بله بدید، همتون باید به من بله بدید که من کارمو شروع کنم. خب خب بریم کارو کم کم عزیزان من آغاز کنیم. درس یک فارسی 11 رو میخوایم با شما کار کنیم. امروز درس یک رو ما هم با شما کار میکنم. کتابمون 17 تا درس داره، درس یک رو ما هم با شما کار میکنم. ولی از جلسات بعد باید با کلاس ما رسما همراه بشی. اگر درس یک رو عرض کنم که با روش من فکر کنم که ارتباط برقرار بکنی، کل سال تحصیلیت اینگونه است، البته از دید من خیلی بهتر از امروزه، به خاطر اینکه امروز من کلا 45 دقیقه 50 دقیقه الان وقت دارم، اما در کلاس تحصیلیمون در طول هفته 1.5 ساعت هر جلسه ای ما طول میکشه. مطالب کتاب کلا میگیم، سوالا رو حل میکنیم، خودم تست میارم، خودم سوال تشریحی از اون درس میارم، خلاصه که کلی کار داریم. اما الان فقط 45 دقیقه با هم کار داریم. اینه که تو این 45 دقیقه سعی میکنیم یه درس از کتاب فارسی سال 11 که درس نخست هست رو تقدیم شما بکنیم عزیزان. خب شاید بخوای همین الان بپرسی، یه کامنت کنی که آقا چجوری با هم در ارتباط باشیم. 1375 بکنم تو کامنت بعدی براتون نوشتم. 1375، بله این راه ارتباطی ما هستش. 1375 عزیز من، 1375 ایش پیامک بده، اسم منو بفرست، اسم منو به 1375 بفرست، تو رو کمک میکنن، بهت میگن که کی به کیه، چی به کیه. گل نوش دستت بالاست، من میتونم صدای تو رو بشنوم. زهرا رضوی، دست تو هم بالا بود، نمیدونم الان کجا هستی. گل نوش گودرزی، آیا واقعا با من کار داری و من امکان شنیدن صدای بچه‌ها رو دارم یا ندارم؟ الان من تو استودیویی که الان هستم امکان شنیدن صدای شما رو ندارم. گل نوش جان، اگه حرفی داری برای من کامنت کن، حرفی داری برای من کامنت کن گل نوش جان. بسیار خوب. خب 1375 راه ارتباطی ما با شما هستش. بگذاریم بریم ببینیم که چه اتفاقی میخواد بیفته. عزیز من،
ادبیات تعلیمی نوعی ادبیات هست که داری میبینی، نوعی ادبیات هست عزیز من که هدفش اندرزه، هدفش تعلیم راه و روش زیستن هستش، بهش میگن ادبیات تعلیمی. آخه ادبیات عاشقانه هم داریم، آخه ادبیات حماسی و جنگ و خونریزی هم داریم، ادبیات مقاومت هم داریم، ادبیات انقلاب اسلامی هم داریم، ادبیات عرفانی هم داریم، ای بابا ادبیات داستانی هم داریم، ادبیات اندرزی هم داریم. ادبیات اندرزی نوعی از ادبیات هست که تمرکزش بر آموزش دادن و تعلیم دادن راه و روش زندگیه. اگر پیش از این با من کار نکردی شاید عادت نداری به تون تون حرف زدن من. من عادت دارم که تون تون حرف میزنم که بیشتر مطلب بتونم در اون ساعات که سر کلاس هستم به شما تقدیم بکنم. با ریتم کار من آشنا بشی، کم کم تون تون حرف زدن من رو میتونی هضم کنی و حرفای من رو خوب متوجه بشی. بگذریم. آره دریا جان، اینجوری من 45 دقیقه سر کلاسم، اما احساس میکنم که یک ساعت رو به یک ساعت و نیم سر کلاس بودم. نمیخوام که کشش بدم بگم بچه ها ادبیات اندرزی ادبیاتیه که به ما تعلیم میده که چجوری زندگی کنیم، چیکار کنیم. اینه که ریتم بریم بالا، تون تونتر حرف میزنیم که بتونیم بیشتر با شما مطلب در میون بذاریم. بگذاریم بریم جلوتر ببینیم که چه خبره. همه حرفایی که من اینجا زدم راجع به ادبیات اندرزی همه هستش. بله یه چند تا دونه هم مثال میزنم. مثلا مثنوی معنوی مولانا، این پر از آموزه های اندرزی و تعلیمی. مثلا دیوان پروین اعتصامی، مثلا کتاب کلیله و دمنه، مثلا قابوسنامه، مثلا کتاب ارزشمند و عزیز گلستان سعدی یا بوستان سعدی، که همه اینا توشون ما ادبیات اندرزی تعلیمی رو ببینیم. اونی که میگی برای من نمیاد، صدا ندارم، تصویر ندارم، نگین جان، مشکل از خودتون عزیز من، مشکل از ما نیستش، اتفاقای افتاده که برای تو اینگونه شده. خب بریم درس اول رو با هم بررسی کنیم. حاضرید یا نه؟ بریم ببینیم که سعدی چی گفته، این داستان روباه تنبله چی بوده. این عذر میخوام، یک آدمه که یک روباه دید آدم تنبلی بود چی بوده؟ حاضرید یا نه؟ آماده اید یا نه؟ نمیدونم از دیروز ساله که اول مهر یعنی ابتدای مدارس بوده معلمت باید کار کرده یا نه. اگر کار کرده که یه بارم با روش من یاد بگیر، اگر کار نشده از من یاد بگیر، برو پیش معلمت بلبل زبونی کن، بگو آقا من بلدم خانم من بلدم. بسیار خوب، میخوایم کارمون رو شروع کنیم. من یک بار شعر رو میخونم، بعدش برمیگردم و راجع به مطالب پیچیده و سخت این موضوع با شما صحبت خواهم کرد. خب یکی روباهی دید بی دست و پای، یه آدمی روباهی دید بی دست و پای، یه روباه بی دست و پا دید، فرومان در لطف و صنع خدای، که یا خدا این دیگه چه موجودیه که چون زندگانی به سر میبرد. زندگانی این روباه بدون دست و پا چجوریه؟ بدین دست و پای از کجا میخورد؟ با این دست و پای ناقصی که داره از کجا غذا میخوره؟ در این بود درویش شورید رنگ، درویش شورید رنگ تو این فکر بود که شیری برآمد شغالی به چنگ، یه شیری اومد که یک شغالی به چنگال خودش گرفته بود، شغال نگون بخت را شیر خورد، زد به بدن، شیر شغاله رو خورد. چی شد؟ بماند آنچه روباه از آن سیر خورد. هرچی که تمونده غذای شیر بود شغال نصف نیمه خورده شد، حالا یه تیکه اونوره پاش، یه تیکه اونوره شکمش رو نخورد، شیره موند رو زمین. اون یک روباه هم کشون کشون اومد، این بقیه شغاله رو خوردش. دیگر روز باز اتفاق افتاد، که روزی رسان قوت روزش بداد. دوباره این یارو درویشه نگاه میکرد که این روباه چجوری زندگی میکنه. دوباره فردا روزی یه اتفاق اینجوری مشابه اتفاق افتاد که دوباره اینجوری این روباهه قضاش رسید. بله یقین مرد را دیده بیننده کرد، شد و تکیه بر آفریننده کرد. یارو گفت به بچه خدایه میرسونه، پس اینم را فقط به خدا تکیه کرد، که از این پس به کنجی نشینم چو مور، از این به بعد این یه گوشه میرم یه گوشه ای که روزی نخوردند پیلان به زور، که حتی فیل با اون بزرگی بدون عذر میخوام بدون روزی نمیمونه. اینجوری بگم فیل با اون بزرگی بدون روزی نمیمونه، بره زورم بزنه روزیش به دست نمیاد، خدا بهش میده. اینجوری فکر کرد. بله زنختان فرو برد چندی به جیب، زنختان میشه چونه، اینجا فرو برد به جیب یعنی به گریبان، یعنی چیکار کرد؟ اینجوری نشست تو حال هوای اینکه فقط عبادت کنم، بشینم فکر کنم به آفرینش، به خدا تلاش نکنم، زنختان میشه چونه. متشکرم متشکرم خانم رضوی، بسیار خب. دوستمون داره از نحوه تدریسمون تشکر میکنه. بگذاریم کامنت ها رو دوستان نمیتونن ببینن، کامنتتون رو فقط الان من و همکارای من دارین میبینید، دارین میبینیم. زنختان فرو برد چندی به جیب، که بخشنده روزی فرستد ز غیب.
که اون بخشنده از غیب روزی میفرسته برای ما. بله، نه بیگانه تیمار خوردش نه دوست، نه بیگانه ها نه دوستان قصتشو نخوردن. کیه اون یارو درویشه رو که این قضیه رو دید؟ چی شد؟ چون چنگش رگ و استخوان ماند و پوست، این ساز چنگ. یه سازی هستش میگن ساز چنگ، اشتباه نکنم خارجی هم خوب می نوازن، حتی بهتر از ایرانی ها. فقط رگ و پوست از این طرف موند. چی کار کرد؟ دیگه تلاش نکرد، دیگه دنبال روزی نرفت. گفتش که همونجوری که به روباه قضا میرسه حتما خدا قضای منم میرسونه. اما هیچ کی عین خیالش نبود بابا فلانی خرد بچنده. چون صبرش نموند از ضعیفی و هوش، وقتی دیگه صبری براش نموند از ضعیف شدن و از بیهوشی، ز دیوار محرابش آمد به گوش یه صدایی از دیواره محرابی که ازش عبادت میکرد اومد. چی گفت؟ هی برو شیر درنده باش یک دغل، برو شیر درنده باش یک دغل، مینداز خود را چو روباه شل، مسخره، پاشو جمع کن، پاشو برو کار کن. چه کاریه نشستی میگی خدا میرسونه؟ لاغر شدی، گوش نبود، تنت نمونده، پوست و استخون شدی. چنان سعی کن که از تو ماند چو شیر، یه جوری زندگی کن که تو وامونده قضات بمونه، پسمانده قضای تو بمونه. این اون شیره که قضای اضافهشو اومد روباه خورد، چه باشی چه روباه به وامانده سیر؟ چرا مثل روباه به وامانده قضای مردم شما سیر هستین؟ متشکرم، بسیار خوب دوست من، نظر لطف شماست. خب بگذاریم بریم جلوتر. بخور تا توانی به بازوی خیش، که سعیت بود در ترازوی خیش. تا میتونی به بازوی خودت کار کن. چرا میگاد به دست مردمه؟ که هرچی تو ترازوی تو میره به خاطر سعی توه. همونقدر که به قول قدیمی یا پول میدی آش میخوری عزیز من، همونقدر که کار میکنی خدا بهت برکت میده. از قدیم گفتن از تو حرکت از خدا برکت. بله، بگیر ای جوان دست درویش پیر، بگیر ای جوان دست درویش پیر، نه خود را بیفکن که ای فلانی دستم بگیر. خدا را بران بنده بخشایش است، که خلق از وجودش در آسایش است. یه جوری برس به نقطه‌ای تو زندگیت برس که حتی بتونی بقیه رو کمک بکنی، به خلق حتی خودت وسیله خدا بشی روزی برسونی. کرم ورزدان سر که مغزی در اوست، اون سری که مغز توشه کرم میبرزه، کرامت و بخشش داره. که دون همتانند بی مغز و پوست، آدم های دون همت پستن که انگار بی مغز و پوست هستن. کسی نیک بیند به هر دو سرای، آدمی بعد به دو جهان نیکی میبینه، که نیکی رساند به خلق خدای، که به خلق خدا نیکی برسونه. این آدم این دنیا و اون دنیاشو میخره. خب من برمیگردم، هر چی نکته‌ای که به درد بخوره از لحاظ املایی از لحاظ معنایی به شما گوش زد میکنم، که اگه من معلمت باشم حتما سر این اتفاقات یقه شما رو میگیرم. یکی روبه دید بی دست و بای فرو ماند لطف. سن، سن هم به معنی صنعت و خلقته، سن از طرفی به معنی مهربانی و لطف هم است. سن دو معنی است، هم مهربانی لطف، هم به معنی صنعت و خلقت. که چون یعنی چگونه زندگانی به سر میبرد، بدین دست و پای که داره از کجا میخورد. دست و پای یه جوری با هم تناسب دارن. بله، در این بود. بچه‌ها در این بود یعنی چی؟ جواب بدید ببینم. در این بود یعنی چی؟ در این بود یعنی چی؟ در این بود، در فکر این بود کس را. آفرین. در این بود درویش شورید رنگ. درویش کسایی هستن که دنبال عرفان و خداشناسی هن، بعضی هاشون راست راستی هن، بقیه هاشون علکی هن. بله، شورید رنگ یعنی آشفته خاطر، کسی که حالش آشفته است. در این بود درویش شورید رنگ، که شیری برآمد شغالی به چنگ، یه شغالی به چنگ این آقا شیره بودش. بسیار خوب. شغال نگونبخت، نگونبخت یعنی بدبخت، کنایه است از آدمی که حال و روز خوبی نداره. شغال نگونبخت را شیر خورد، بماند آنچه روباه از آن سیر خورد. بله بله، روزی رسان کیه؟ که روزی رسان قوت روزش بداد، یعنی نعمت اون روزش رو بهش رسوند. یقین بیت مهم این درس، مرد را دیده بیننده کرد. چند جوری میتونی بخونیم؟ یقین مرد را دیده بیننده کرد، میتونی بگیم راه فک اضافه است. یعنی یقین دیده مرد را بیننده کرد. اما راه رو بلدی؟ راه مفعولی، راه حرف اضافه، راه فک اضافه؟ نکنه یادت رفته، ایشالله سر کلاسه بهت یاد میدم. یقین مرد را دیده بیننده کرد، یعنی یقین دیده مرد را بیننده کرد. اتفاقی که افتاد دیده مرد را بیننده کرد.
میتونیم یقین رو حتی قید تأکید بگیریم که اون چیزی رو که دید طرف باورش کرد. همچین جوری هم میتونیم بخونیم شد. شد عزیز من، میدونی شد یعنی رفت؟ میدونی شدن یعنی رفتن؟ شدن یعنی رفتن؟ شد و تکیه بر آفریننده کرد، یعنی رفت و تکیه به آفریننده کرد. شد به معنی رفتن هستش. بله، که از این پس به کنجی نشینم چون مور، تشبیه داره، پیل میشه فیل، مثل واژه سپید و سفید که پیوفه به هم تبدیل میشن. بله، زنخدان، زنخدان کجای بدن میشه؟ گفتم زنخدان کجاست؟ زنخدان کجاست عزیز من؟ زنخدان کجاست؟ گلنوش الهه کسرا اشکان، زنخدان میشه چونه. جیب کجاست یا جیب؟ حالا بگیم جیب که با قافیهش در بیاد. جیب، جیب میشه یقه. آفرین، گردن نمیشه کسرا، میشه یقه. زنخدان فرو برد چندی به جیب، که روز که بخشنده روزی فرستاد ز غیب. بله، تیمار خوردن یعنی نگران بودن، مراقبت کردن، پرستاری کردن. آخه تیمارستان کجاست؟ جایی که نگهداری میکنن. تیمار به معنی دیوانه نیست که تیمارستان یعنی دیوانه ها اون تو هستن. تیمارستان یعنی محل مراقبت، محل نگهداری. نه بیگانه تیمار خوردش نه دوست، یعنی اینکه هیچ کسی نه بیگانگان نه دوستان تیمارش رو نخورد، یعنی اینکه نگرانش نبود، اصلا این خیالش نبود. چو چنگش رگ و استخوان ماند و پوست. چو عدات تشبیه یعنی ماننده، ماننده چنگ فقط رگ و استخوان و پوست ماند از او. این شه اینجا جهش ضمیر داره، از اینجا نباید استفاده بشه، که ایشالله سر کلاس جهش ضمیرم بهت میگم که داستان جهش ضمیر چیه. میریم قسمت بعدیمونو، صفحه بعدمون. بله، چو صبرش نماند از ضعیفی و هوش. هوش به معنی توانایی و زندگی هم هست، حواستون به این باشه. ز دیوار مهرابش آمد به گوش، ز دیوار محرابش آمد به گوش، یعنی ز دیوار محراب به گوشش آمد. دوباره جهش ضمیر داریم، ضمیر سر جاش قرار نگرفته. برو شیر درنده باش ای دغل، دغل یعنی فریبکار، مینداز خود را چروباه شل. دوباره تشبیه داریم. بله بله، دوباره بین واژه هایی مثل روباه و نمیدونم اینجا شیر و روباه و همه اینا میتونیم آرایه مراعات نظیر یا تناسب عزیزان من ببینیم و جزء آرایه های این عبارات حساب بکنیم. بسیار عالی، ادامه میدیم با بیت بعدیمون، ببینیم که چی میخواد از ما. بخور تا توانی به بازوی خیش، که سعیت بود در ترازوی خیش. اینم مثال قشنگی زده، میگه هر قد که سعی کنی همونقدر ترازوی زندگیت پر میشه. بگیر ای جوان دست درویش پیر. درویش اینجا به معنی فقیر هم هست، درویش به معنی فقیر. اغلب درویش ها کار اقتصادی نمی کردن، بیشتر تو حال عبادت بودن. بله بله، سر همین درویش ها اغلب وضع مالی خوب نداشتن. خود را بیفکن، بیفکن چقدر خوب املاش. بیفکن الف اصلا نداره، مثل بیاندیش اصلا الف نداره عزیز من. بله، خدا را بران بنده بخشایش است، که خلق از وجودش در آسایش است. خدا به اون بنده‌ای بخشایش میده که خلق از وجودش در آسایش باشه. بله، رد میشیم میریم آخراش. کرم ورزدان سر که مغزی در او. سر یعنی انسان، اینجا منظور انسانه. انسانی که مغز داره، انسانی که کرم هم داره، که دون همتانند. عزیزان، دون یعنی پست، دون همت یعنی کسی که همتش پایینه، همتش پسته. این آدم ها بی مغز و پوستن، انگار هیچی ندارن. فاطمه درست میگی، دوست و پوست جناس ساختن. بله، کسی نیک بیند به هر دو سرای. هر دو سرای یعنی جهان آخرت و الان، که نیکی رساند به خلق خدای. بسیار خوب، این از کتاب قشنگ بوستان سعدی. خب عزیز من، بوستان سعدی، بچه ها سعدی چه قرنیه؟ سعدی چه قرنیه؟ آها، اگه یادت میره این نقاشی منو تو خاطرت بسپر. اگه یادت میره این نقاشی سعدی که هفت گذاشتم، بله روحام، توی ذهنت بسپر. جالبه، من برای حافظم یه چیزی کشف کردم. حافظم قرن هشته، میبینید؟
حافظم قرن هشته. حافظ هشته و سعدی هفته. بسیار خوب، بگذاریم از این کارا. خب بوستان سعدی که اون پایین نوشته کتابیه به زبان شعر. بوستان سعدی شعر از زمان به شعر نوشته شده. بوستان سعدی 10 تا باب داره. 10 تا باب داره. خب رسیدیم به قسمت بررسی درس. قسمت بررسی درس دوستان من اون طرفه، همین طرفه. خب بررسی درس ما یعنی این که اینجا رو نگاه کنید. بررسی درس ما یعنی این که ما بیت به بیت همه این درس ها رو برداشتیم، علاوه آرایه های ادبی، از نظر دستور زبانی، از نظر عرض کنم حضورتون که دانش فکری بررسی کردیم. بله الان ما یه لحظه دوربین رو عوض میکنیم، من اون سمت قرار میگیرم که به شما نمایش بدیم که این داستان بررسی درس چیه. توی کلاس رسمی ما که 1 ساعت و نیم با هم کار میکنیم راجع به این قضیه کلی صحبت میکنیم، یعنی یک بیت رو بهش میرسیم و یک بیت رو من کلن اینجوری بررسی هم میکنم، اما اینجا چون تایم من محدود و اندک بوده من نتونستم که بررسی درس رو برای شما قرار بدم. الان داری صدای منو میشنوی، داری صدای منو میشنوی و کم کم تصویر منو هم داری میبینی عزیزم. ببین من هر بیت رو برات اینجوری بررسی کردم و فایل پی دی افش هم برای شما قرار دادیم. تو کلاس‌های آنلاین ما دوستان، ما لحظه اول آنلاین میبینی، به شکل آفلاین هم میتونی فیلم‌ها رو بری مکرر نگاه کنی، یعنی اینترنتت قطع شده، نمیدونم مشکل داشتی، اون روز غایب بودی، به شکل آفلاین نیز میتونی فیلم‌ها رو با کمک دوستان فیلمبردار من که ضبط میشه، تدوین میشه، دوباره ببینی. در کنارش ما پی دی اف درس هم به شما تقدیم میکنیم، یعنی درس یک پی دی اف داره که میتونی پی دی اف رو بری حتی پرینت بگیری، مثل کتاب جلوی خودت نگه داری. الان نگاه کن این بیت معنیش رو آوردم برای شما، قلم رو ادبی نکات آرایه‌ایش آوردم، آرایه‌ایش رو، قلم روی زبانیش رو آوردم و حتی گاه نکات فکریش هم برای دوستانم قرار میدم. بسیار خب، ما میخوایم که از این اسلایدها بگذریم، زیاد کاری نداریم، میبینی که بیت به بیت ما این کارها رو برای شما دوستان انجام دادیم. خب بعد از اینا رد بشیم چیه دوستان من؟ همچنان هم یه اسلاید تموشه میشه، بریم جلوتر، بریم جلوتر ببینیم چه خبره. بریم بریم رد بشیم، لطف کنید که مکرر رد بشید. من همه رو قرار داده بودم، خیال میکردم 1 ساعت و نیم با دوستام کار دارم، اما چون قرارمون شد 50 دقیقه دیگه کم شد، کارمون رو مجبوریم که رد بشیم. اینا رو همه رو من به شما گفتم و همه رو به شما درس دادم دوستان من، اینه که نگران نباشید که چیزی رو از دست دادید. خب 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 ها، یه لحظه برگردید دوستان من، یه لحظه برگردید. 1375 راه ارتباطی ما شماست. 1375 اسم منو بفرست، اسم منو بفرست برای مجموعه ما. 1375 به شما میگه که ساعت کلاس ما چنده، تو هفته چه ساعتی هستیم، چه روزایی هستیم، 11 همی ها چه روزایی هستن و چه ساعتی برگزار میشه و نحوه کارمون چجوریه. من بیش از این تو این تایممون نمیتونم این کارو بکنم. 1375 پیامک بده اینو به 1375 که با شما دوستان من کار کنن. خب من برم اون ور یا همچنان این ورم؟ همچنان این ورم. خب بریم صفحه بعدمون ببینیم چه خبره. همت. خب این همت ما عرض کنم حضورتون که ته درسمون یک حکایته. این حکایتی که تای درسمون اومده رو برای شما بررسی خواهیم کرد، اما ما توی هر درسی واژگان اون درس رو هم برای شما قرار دادیم. یه نگاه بنداز واژگان مهم اون درس که از لحاظ املایی معنایی من برای شما دسته‌بندی کردم. انشالله سر جلسه درسمون که میریم درس 2 به بعد می‌خوایم با هم کار کنیم، می‌بینید که هر واژه‌ای که از لحاظ املایی و معنایی من احساس می‌کنم دانش آموز منو می‌خواد اذیت کنه رو دسته‌بندی کردم برای شما، که این واژه املاش مثلا مثل قرین، مثل حمیت که توی اون حکایت ما هستش، میتونه برای تو مشکل ساز باشه. راجع به اینا دارم با شما اینجا صحبت میکنم. خب بگذاریم میخوایم بریم سراغ دانش زبانیمون. توی دانش زبانی عزیز من میخواییم که با پیوندهای وابسته ساز و همپایه ساز که یادگار سال دهم هست آشنا بشیم، اگر بلد نیستی آشنا بشیم یا دوره بکنیم. بچه ها یادتونه جملات هست و وابسته رو؟ یادتونه جملات هست و وابسته رو؟ یادتونه که جملات هست و وابسته با حروف ربطی به هم میچسبیدن که یا همپایه ساز بودن یا حروف ربط وابسته ساز بودن؟ بسیار خوب. حالا من میخوام که حروف ربط و همپایه ساز و وابسته ساز رو به شما آموزش بدم. داشتم میگفتم همسایه ساز. خب بذار برم ببینم این صفحه چیزی هست که از اینجا بگم، اگر نه
باید برم روی تخته سفیدم پس از این که نه الان. خب جمله ساده و جمله مرکب. بعضی از جملات ساده‌ان، مثلا من به خانه رفتم، این جمله ساده است. اما میگی من به خانه رفتم تا استراحت کنم، این جمله شد مرکب، یعنی ترکیب دو تا جمله شد. من به خانه رفتم جمله ساده، من به خانه رفتم تا استراحت کنم شد جمله مرکب عزیز من. حالا باید ببینیم که چی میشه جملات مرکب میشن، اصلا تو دو تا جمله کدوم جمله اصلی است که جمله هسته بهش بگیم و کدوم جمله فرعیه که جمله وابسته بهش بگیم. الان راجع به اینا میخوایم با شما دوستان من صحبت بکنیم. بسیار خوب، بسیار خوب. من کتاب را برداشتم، این جمله اول من، من کتاب را برداشتم. جمله دوم میگه من کتابی را برداشتم که برای من مهمتر بود. من کتابی را برداشتم که برام مهمتر بود. بچه‌ها الان این دو تا جمله به هم وابسته شدن، مثل گروه اسمی. یادته مثلا میگفتیم پسر مهربان، پسر هست است مهربان وابسته است تو سال هشتم، یا سیب سرخ، سیب هست است سرخ وابسته است. الان کتابی را برداشتم که برایم مهمتر بود، یکیش هست است و یکیش وابسته است. یعنی هست وابسته رو در قالب یک جمله داریم نگاه میکنیم. عبارت الف از یه دونه فعل ساخته شده، پس این یک جمله ساده است، من کتاب رو برداشتم. اما عبارت دوم ما جمله مرکبه، دو تا فعل توش داره، من کتابی را برداشتم که برایم مهمتر بود. و داری میبینی که با این که به همین دو جمله چسبیدن، از ترکیب یک جمله هسته و یک جمله وابسته جمله مرکب تشکیل میشه. میریم جلو، چندین مثال میذارم تا کاملا یاد بگیری. تشخیص جمله هسته از جمله وابسته رو باید بدونیم. کدوم جمله هسته است؟ کدوم جمله وابسته است؟ کدوم جمله هسته است؟ کدوم جمله وابسته است؟ بریم ببینیم. بریم ببینیم. بچه‌ها مشکلی دریافت تصویر و صوت ما که ندارید قطعاً. بسیار خوب. بسیار خوب. بریم ببینیم که کدوم هسته است، کدوم وابسته است. بچه‌ها نشانه جمله‌های وابسته این حروف ربط وابسته سازه که میاد. حروف ربط وابسته ساز مثل که، مثل تا، مثل چون، مثل اگر. اینا حروف ربط وابسته سازن. اگر قبل یه جمله این حروف باشه، اون جمله جمله وابسته است. بهتر بگم اول جمله هسته میاد، بعدش اون حرف ربط میاد، بعدش جمله وابسته ما میاد. یعنی وقتی حرف ربط میاد، سر و کله جمله وابسته ما پیدا میشه. بریم ببینیم، بریم ببینیم. نشانه جمله وابسته حرف پیوند وابسته ساز، حرف ربطه. یعنی جمله‌ای که بعد از حرف پیوند وابسته ساز میاد، جمله وابسته محسوب میشه و آن بخش از جمله که اون حرفو نداره، جمله هسته است. بگو ببینم. من سعدی را دوست دارم چون زبان حال مردم است. من سعدی را دوست دارم چون زبان حال مردم است. الان من سعدی را دوست دارم جمله هسته ماست، چون حرف ربط ماست، زبان حال مردمه میشه جمله وابسته ما. چرا؟ چون بعد از چون اومد. این رازشه، این نشانشه که بعد از حرف ربط وابسته ساز جمله وابسته میاد. آره دریا، آره دریا رستمی، من سعدی را دوست دارم هسته است، بعد از اون یه دونه چون اومد، چون حرف ربطه، بعد از حرف ربط من جمله وابسته من اومد. این قرار ما باشه عزیزم که اینا رو خوب تشخیص بدیم. الان من کتابی را برداشتم که برایم مهمتر بود، من کتابی را برداشتم که جمله هسته ما که حرف ربط وابسته ساز ما اومده، دو تا جمله رو به هم مربوط کرده. بعد از این حرف ربط وابسته ساز عزیز من، ما جمله وابسته رو میبینیم. بله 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 بله. بسیار خوب. این هم از این نکته‌ای که خیلی به درد بخوره برای ما. بریم باز چند تا نکته تکمیلی بخونیم. حروف ربط وابسته ساز اصلا کدومان؟ آخه بچه باز ما حرف ربط داریم، اما اون حرف ربط حرف ربط وابسته ساز نیست، هم پای سازه که راجبش با هم حرف خواهیم زد. خب عزیز من، حروفی مثل که، من به خانه رفتم که استراحت کنم، من سعید را دوست دارم تا با او، من سعید را دوست دارم تا با او به مسافرت بروم، مثلا من مادرم را دوست دارم زیرا که برای من ارزش قائله، من به خانه رفتم هنگامی که باران میبارید، من درسم را خواندم همین که معلم به من تشر زد. میبینی همه اینا جملات رو وابسته جمله قبلیشون میکنن.
اینا حروف ربط وابسته ساز هستن. بله، چون خیلی معروفه، اگر و اگرچم خیلی معروفن، حواست باشه. بعد از اینا جمله‌ای بیاد، جمله بعد از این جمله وابسته است. بعد از اینها جمله‌ای بیاد، جمله پس از این جمله وابسته هستش. خب، در راه موفقیت دره‌هایی وجود دارد که یکی از این دره‌ها دره شکسته. در راه موفقیت دره‌هایی وجود دارد. این یه جمله که اومد، پس اون جمله هست است، جمله مری جمله وابسته است. گرفتید قضیه رو؟ گرفتید قضیه رو دوستان من؟ مطلب رو گرفتین؟ مطلب رو گرفتید دوستان من؟ خوابالوها چورتیا جواب بدید. سینما اگه اومدی؟ عزیزم اگه سینماست؟ فکر کنم داری خیال میکنی سینماست. سینما رو هم بلیط میدن میان تو. به کتابخانه رفتم تا، شاید نگاه هم به این موضوع تغییر کنه. به کتابخانه رفتم تا، عزیز من این جمله حساس، تا حرف ربط وابسته سازه و پس از این برای ما چی اومده؟ جمله وابسته ما اومده. خب حالا یه نکته میخوام بگم. زرنگا، خیال میکنی همیشه به همین راحتی تشخیص میدی؟ نه، بعضی وقتا حروف ربط مهمی و معروف و پرکاربردی مثل تا و که از جمله حذف میشه. بریم ببینیم عمیق‌تر و دقیق‌تر. میگه که به کتابخانه رفتم، شاید نگاهم به این موضوع تغییر کنه. به کتابخانه رفتم، شاید، این شاید حرف ربط نیستا، این قیده، قید تردیده. به کتابخانه رفتم تا شاید نگاه من تغییر کنه. نیومده، خب نیاد، ما باید زرنگ بشیم بگیم این جمله هست است، بغلیش جمله وابسته است. ما باید زرنگ بشیم. گاه اینا نمیاد. من به خانه رفتم استراحت کنم، یعنی من به خانه رفتم که استراحت کنم. گاه تا و که نمیادش. حله؟ حله؟ یاد گرفتین قضیه رو دوستان من؟ متوجه شدین؟ بله بله، بسیار خوب، بسیار خوب. بریم سر وقت کارگاه متن‌پژوهیمون. بریم سر وقت کارگاه متن‌پژوهی. نخیر، حروف ربط همپایه ساز، اینو درستتون نگفته، کتابتون نگفته، من میخوام بگم بعضی وقتا یه حروف ربطی میان که جملات رو به هم وابسته نمی کنن. فقط دو تا جمله رو به هم مربوط میکنه. نه این هست است، نه اون هست است، نه اون وابسته است، نه همپایان با هم، یکی به اون یکی وابسته نیست، همپایان با هم. و اون حروفی هستن غیر از اون حروفی که شما دیدی. مثلا من سعدی را دوست دارم و به او احترام میگذارم. من سعدی را دوست دارم یه جمله. آقا هست است؟ نه، چون واو اومده بعدش. من سعدی را دوست دارم و به او احترام میگذارم. آقا واو اومده بعدش میشه جمله وابسته؟ به او احترام میگذارم وابسته است؟ نه، من سعدی را دوست دارم یه جمله، به او احترام میگذارم یه جمله، هیچ کدوم برای اون یکی هسته وابسته نیستن، اینا همپاین. چرا؟ چون از حروف ربط همپایه ساز استفاده شده. من کتاب را خواندم یه جمله و آماده امتحان شدم جمله بعدی من. الان این هسته نیست، اینم هسته نیست، این وابسته نیست، اینم وابسته نیست، اینا با هم همپایان. یعنی این گونه نیست که اون هسته باشه اون وابسته، هر کدوم قدرت خودشون رو دارن چون حروف ربط همپایه ساز اومده. من ریاضی رو دوست دارم ولی فارسی رو بیشتر از هر درس دوست دارم. من ریاضی رو دوست دارم ولی فارسی رو بیشتر از هر درس دوست دارم. من ریاضی رو دوست دارم جمله هسته ما، فارسی رو بیشتر از هر درس دوست دارم جمله این جمله اول ماست، این جمله دوم ماست، هیچ کدوم هسته وابسته نیستن. یه ولی اومده که اینا رو با هم همپایه کرده. وقتی میگیم همپایه یعنی هم اینا به هم وابسته نیستن که هسته وابسته بسازن. بریم ببینیم که انواع حروف ربط همپایه ساز چیا میتونن باشن. چند تا مهمش رو میگم: و و ولی و اما و لیکن و یا. من غذا را میخورم یا به مدرسه میبرم غذا، این الان همپایه ساز شد. من غذا رو میخورم یه جمله که هسته وابسته نیستش، یا به مدرسه میبرم اونم یه جمله که هسته وابسته نیست. چرا؟ چون از حروف ربط همپایه ساز استفاده شده. فهمیدید همپایه ساز چیه؟ وابسته ساز چیه؟ از من متوجه شدین؟ متوجه شدین؟ بله نرگس، بله زهرا، الهه، بقیه کجایید؟ بسیار خوب، بسیار خوب.
رد بشیم بریم ببینیم. میشه بگید که از کجاهای ایران هستید؟ میشه بگید که از کجاهای ایران هستید؟ تهرانی ها کیان؟ اصفهان، کرج، تهران، یزد. بله بگید ببینیم دوستای من از کدوم شهران. من کیف میکنم با دوستای مختلف شهرهای مختلفم آشنا میشم. ماهشهر، بله، مشهد، اصفهان، همدان، به به، ورزنه اصفهان. آفرین آقا، خوش اومدی عزیز من، خانم فاطمه جان، دوستان من همه خوش اومدید. خب یه نکته ادبی میخوام به شما بگم. شد تو متون قدیمی شد بعضی وقتا به معنی رفتن استفاده میشده. میگه یقین مرد را دیده بیننده کرد، شد و تکیه بر آفریننده کرد. شد یعنی رفت، شد یعنی رفت، شد یعنی رفت، شد و تکیه بر آفریننده کرد یعنی رفت، به خداوند تکیه کرد. عزیز من گاه شد به معنی رفت، تعجب نکن. حافظ میگه که دیدی ای دل که غم یار دگر بار چه کرد، چون بشد دلبر و با یار وفادار چه کرد. بشد دلبر یعنی دلبر رفت، این به خانش من این گونه است. دلبر من رفت یعنی بشد یعنی برفت، حواست باشه. شد تو متون قدیمی قرن 7 و 8 مواظب باش که معنی رفتن به کار میرفته. بسیار خوب، این از این نکتمون. دیگه چی میخوایم بگیم؟ بله میگه واژه ها رو تو بافت کلام دقت کن که چه معنی دارن. بعضی واژه ها در بافت کلام معانی مختلفی میگیرن. اصلا گران یعنی چی؟ گران یعنی چیزی که ارزان نیست دیگه. الان ما گران رو اینجوری استفاده میکنیم که ارزان نیست، گرانه. مثلا این کتاب گرانه. اما بعضی وقتا تو بافت کلام مثلا میگن باری بر دوش من است به گرانی دماوند. اصلا اینا یعنی چی؟ به گرانی دماوند، باری گران بر دوش من است به گرانی دماوند. این چیه؟ آها، به سنگینی. زهرا کسرا درست دارید میگید عزیز من. به خاطر این میخوایم به شما این نکته رو بگیم، واژه ها رو در جایگاه مختلف باید معانی مختلف ازش بگیری. این خیلی به کارتون میاد در معنی کردن شعر، در تز زدن، حتی در نقش واژگان رو پیدا کردن به شما کمک میکنه. مثلا دست میشه هند، همون ید عربی و هند انگلیسی. خب حالا این بخواد جای دیگه قرار بگیره چی میشه؟ مثلا من از این دستکارها خوشم نمیآید. یعنی چی؟ اینجا دست چی شد؟ من از این دستکارها خوشم نمیآید. یعنی چی؟ آفرین، از این نوکارها، از این گروهکارها، از این فرکارها من بدم میاد. الان دست دیگه به اون دست ربطی نداشت. یعنی چی شد؟ یعنی این که یک واژه رو ببین کجای متن داره به کار میره که چجوری ازش کاربرد بکشی. عمیق‌تر و دقیق‌تر این بابا دیگه چی می‌خوای بگیم ما؟ آها، واژه چون معانی گوناگونی داره. یه چون یعنی زیرا، من رفتم خانه چون خسته بودم. یه چون یعنی مانند، مادر چون گل است. یه چون یعنی چگونه، ببین که مورچه چون آشیانه سازد. یعنی چگونه، پس مواظب باش هر چونی که دیدی با توجه به بافت کلام بهش دقت کنی. همه چونا به معنی زیرا، حرف ربط وابسته ساز نیست. همه چونا به معنی هموننده نیست. هر جا یک معنی میده، حواست باشه که کجا چه معنی میده. بسیار خب، 1375 اگه میخوای که عزیزم با ما همراه باشی، 1375 همه سوالات جواب بده، چون من الان نمیتونم این دونه پاسخ بدم. کار دارم، میخوام که کارم رو ادامه بدم با شما. صدای من میشنوی؟ صدای من میشنوی؟ الان تصویر من رو نیز خواهی دید به سرعت. بسیار خوب، بسیار خوب. کارگاه من تجربی، اگر میشه خودتون برای من رد کنید، حتی اقل قلم روی زبانی، بله قلم روی زبانی رو بریم. سوالات معروفی دست تو زبان میان. واژه ها، معنای واژه های مشخص شده، معیار دوستان دقل روز حالت است. دوستان دقل منظورش چیه بچه‌ها؟ دوستان دقل، دوستان دروغی، دوستان فریبکار، منظورش همین هاست. صورت بی صورت بی حد غیب، زاینه دل تاف بر موساز جیب. جیب میشه چی؟ میشه جریبان. میدونی حضرت موسی دست توی یقش میکرد، ید بیضا. این معجزه معروف حضرت موسی هست. چه البته بکنم پاسخ رو دارم گذاشتم. فخری که از وسیلت دون همتی رسد. دون همتی یعنی آدمی که فطرتش پست باشه، همتش پست باشه، آدمی باشه که به قول معروف دون همت دیگه، فطرت و ذات سرشت دست پایین داره. بله همه اینا رو ما
دوستان من با شما برای شما حل میکنیم، کار میکنیم، فکر کنم الان من اصلاً نمیتونم بذارم اون صفحه. میبینید که حتی بله پاسخ اینا رو داریم دونه دونه برای شما قرار میدیم. بریم صفحه بعد. من دسترسی ندارم متاسفانه به این صفحه. برای کاربرد هر یک از موارد زیر نمونه‌ای در متن دست پیدا کنید. پیوندهای همتای ساز. بریم ببینیم. بریم صفحه بعد. بریم اسلاید بعدمون. آره همتای ساز. در این بود درویش شوریده رنگ چه اگه میشه برگردیم. در این بود درویش شوریده رنگ چه شیری برآمد شغالی به چنگ. الان ربط همتای ساز داریم. بریم بعدی. یعنی مرد را دیده بیننده کرد شد و واب. این یه جمله شد یعنی رفت. ترچیه بر آفایننده کرد یه جمله دیگه. اینم شد حرف رفته. از بخوام این شد هم پای ساز، این شد وابسته ساز، این شد هم پای ساز، اون شد وابسته ساز. یه خوره جا به جا شد ولی انجامش شدیم. در حال بگذاریم بریم صفحه بعد قسمت بعدی کارمون. معانی فعل شد رو بررسی کنیم. گریه شام و سحر شد که زایع نگشت قطره باران ما گوهر یک دانه شد. بچه‌ها میگه قطره چشم من شد گوهر. این شد چه شدیه؟ آیا شده فعل اسنادی یا رفته؟ تبدیل شد زهرا. درست داریم. منزل حافظ کنون بارگه پادشاه است. دل بر دلدار رفت جان بر جانانه شد. یعنی چی جان بر جانانه شد؟ دل بر دلدار رفته، جانم بر جانانه شده، یعنی رفته. آفرین. پس می‌بینی که این همون گران، این همون دستی که برای مثال زدم، امکان داره که واژه ما توی بافت معنایی دیگه‌ای داره قرار بگیره. بسیار خوب، بسیار خوب. داریم می‌بینیم فعل استنادی اونم رفت هستش. معنی واژه‌ها چیزی که گفتیم میگه مثلا ماه طولانی بود، این یعنی سی روز ماه. ماه تابناک بود، این ماه قمر یا همون مون. راجع به این صحبت کردیم. خب یه رابطه بین واژه ها هست که تا حالا راجع به شاید با شما صحبت نکرده. اون رابطه تضمنه. یه چیزی در ذهن یه چیز دیگه است. مثلا میگیم که نسبت ورزش و فوتبال، فوتبال در تضمن ورزش، یعنی ضمن ورزش. قرمه سبزی و غذا رابطه تضمن دارن. اما بعضی وقت رابطه تضمن نیست، هم معنی هست. مثل مهر و محبت هم معنی همان یا تضادن، مثل محبت و خشم. درسته؟ اما بعضی وقت رابطه تضمنه. این در ضمن اون یکیه. مثلا بگیم که درخت و بید. درخت ها همه درخت هست، اما بید یه نوعی از درخته. غذا همه غذا، قرمه سبزی نوعی از غذا است. این در ضمن اون یکیه. به این میگن که رابطه تضمن. حواست باشه. الان سیر و بیزار، من از تو سیرم یا از تو بیزارم، مترادفن. سیر و پیاز متناسبن. چقدر جالبه. ما میتونیم واژه ها رو با محور همنشینی در جمله تشخیص بدیم منظورش کدومه. سیر و گرسنه تضاد دارن، سیر و گیاه هم تضمن دارن. خیلی جالب بود. چقدر مثال خوبی زده برای ما. میگه برای واژه دست و تندی کارو بکنید. دست و پا عرض کنم که تضاد دارن. دست و شکم عرض کنم حضورتون که تناسب دارن با هم. دست و بدن با هم تضمن دارن. میبینی که هر کدومشون یا دست و یدم با هم ترادف دارن. هر کدوم از اینا این اتفاق میشه براش بیفته. داری میبینی عزیز من. ببین واژه در محور کلام با چه چیزی هم نشون شده؟ با چیزایی متضاد بهش، با چیزایی که در تضمنشه یا باش هم معنی هستش. قلم روی ادبی می‌فرمایند دو تا کنایه از متن درس پیدا کنید. فرو ماندن کنایه از متعجب شدن، متحیر شدن. به سر بردن کنایه از گذراندن عمر. در بیت زیر شاعر چگونه درست تام درست کرده؟ چنگ چنگ جناس تام مثل شیر با شیر. آن یکی شیر است کادم می‌خورد شیر جنگل. آن یکی شیر از کادم میخورد. شیر یخچال میری باز میکنی، در یخچال شیر لبنیاتی میکنی، میشه جناس تام. الان این چنگ میشه ساز چنگ، این چنگ میشه پنجه. چین زمانم گوش بر چنگ است و دل در چنگ نیست. گوش من به صدای چنگه، دل من به چنگم نیست. تسلط دلم ندارم، فعلا نصیحتم نکن.
با زمانی دیگر انداز، ای که پندم میدنی بابا بیخیال، که این زمانم گوش بر چنگ است و دل در چنگ نیست. جناب ستام یک واژه با دو معنا به کار میره عزیزان من. بسیار عالی، بسیار خوب. بریم قسمت بعدیمون، بریم ببینیم که از ما چی میخواد. ارکان تشریع در مصرع دوم بیت دوازدهم. حالا بگرد پیدا کن بیت دوازدهم چی بود؟ برو شیر درنده باشه این دقل، احتمالا هم مشبه هم مشبه هم. اگه یادت رفته سر کلاس هم اشتران کاملا به توضیح میدم. شیر روباه نماد کیان؟ شیر آدمی که تلاش میکنه دنبال رزق و رزق از بازوی خودشه، اما روباه آدم تنپروریه که فقط میگه بذار خدا برسونه بقیه کمک کنن. خب قلمرو فکری، قلمرو فکری یعنی علاوه معنی مفهومی تو درسمون. میگه بیت 16 رو معنی کن، چشما معنی کردیم. کسی که مغز رو درک دارد بخشش میکنه، چون انسان‌های پست و خسیس مثل دونه‌ای که فقط پوست دارن بی ارزش هستن. درک و دریافت از این یقین مرد را دیده بیننده کرد میشه دو جور معنی کرد. اما نوشتیم درویش روباه را دید و به شیوه روباه فقط توکل به خدا کرد بدونی که تلاش کنه. نسبت بعدی برای مفهوم هر کسی رو نهایی دید بیتی از دست رزق هرچند بیگمان میرسد شرط امن از جستن از ذرا. درست خدا به تو رزق میده بابا، تو هم باید تلاش بکنی. بله ما میتونیم ربطش بدیم چنان سعی کن که از ترازوی خیش چنان سعی کن که از تو ماند چو شیر چه باشی چه رو وقت به وامان رسیم. میگه تلاش بکن. اینجا داره میگه میشه قرابت معنایی. یکی از 9 سوال 25 سوال کنکورت یک دسته قرابت معنایی که 9 تا سوال حواست باشه. سحر دیدم درختی ارغوانیم خیلی شده قشنگی از فردونه بوشوری کشیده سر به بام خسته جانی. دیدم این درخت ارغوان سایش انداخته بی آدمی که خسته بود. به گوش ارغوان آهسته گفتم دمت گرم بهارت خوش که فکر دیگران بود. ای درخت دمت گرم چقدر فکر دیگران هستی. رب داره به درست ما. بله گفتش کسی نیک بیند به هر دو سرای که نیکی رساند به خلق خدا. مثل این درخته که داره به خلق خدا نیکی میرسونه، چه در کار و چه در کار آز بودن نباید جز به خود محتاج بودن. اونجا هم داشتش میگفتش که بخور تا توانی به بازوی خیش محتاج خودت باش، به بازوی خودت تکیه بکن. چقدر سوالی داره در باره ارتباط معنی مرد دست و مثل از تو حرکت از خدا برکت. معلومه دیگه تو باید حرکت کنی، خدا به تو برکت بده وگرنه زندگی بدون اینا نمیشه. خب من تون گفتم که اینا رو بهش برسیم، ولی در کلاس درسم که یک ساعت و نیمه پس از این تست میزنیم، پس از این سوالات تشریحی هم حل میکنیم. خلاصه که اگر میخوای با ما همراه باشی این راه ارتباطی با من 1375، این راه ارتباطی با من 1375، 1375 با این روش میتونیم بیاییم سر کلاس. ما از همین هفته کارمون رو با هم شروع کنیم، گسترده تر میشه عزیزان. امیدوارم که روز مفیدی کنار شما سفری کرده باشم، تونسته باشم به شما آموزش داده باشم. زهرا جان امکان شنیدن صداتو ندارم، کاری میخوای کاری داری برای من بنویس عزیزم، نمیتونم بشنم الان در این استدیو امکانش نیست. استدیو دیگه که میریم انشالله توی هفته میتونیم این قابلیت داشته باشیم که با شما حرف هم بزنیم. خب اگر امری نداری میتونیم که از کلاس بریم. کم کم مرا هزار امید است و هر هزار تویی، مرا هزار امید است و هر هزار تویی، شروع شادی و پایان انتظار تویی. دوست من سربلند باشی و سربسیم.